اگه قارچو اینجوری که بهت میگم درست کنی اصلا از خوردنش سیر نمیشی. با اکوکوک همراه شو. نیم کیلو قارچ تازه رو بشورید و ورقه کنید. روی حرارت ببرید و کمی روغن بهش اضافه کنید تا آبش کشیده بشه. یه قاشق غذاخوری کره، وقتی ذوب شد یه قاشق غذاخوری آرد بریزید و کمی مخلوط کنید. یک و نیم پیمانه شیر سرد. عزیزان تک تک لایک ها و کامنت های پرمهری که میذارید برامون بسیار با ارزشه. به ما انگیزه میده تا آموزش ها رو با اشتیاق بیشتری براتون تهیه کنیم. مقداری نمک و فلفل سیاه، وقتی غلیظ شد کمی پنیر پیتزا و فلفل قرمز بریزید. غذای خوشمزمون 3 سوته آماده شد. با نون سروش کنید که خیلی خیلی لذیذه. نوش جان. برای حمایت از ما کافیه فقط ویدئومون رو لایک کنید و با زدن دکمه سابسکرایب و عضو شدن در کانالمون فوراً از ویدئوهای جدیدمون با خبر بشید.